حدود 5 سال پیش پایان رسمی دولت خودساخته سنی های تندروی داعش که در بخشی از خاک عراق و سوریه تشکیل شده بود اعلام شد. حالا پس از گذشت 5 سال زمزمه های بازگشت داعش به قدرت به گوش می رسد و گویا در برخی مناطق قدرت یافتند. به ویژه اینکه زلزله 2 هفته پیش در ترکیه و سوریه که بخشی از آن در مناطق محل حضور نیروهای داعش رخ داد هرج و مرج را به وجود آورده که فرصت را برای ظهور دوباره داعش ایجاد کرده است. همکارم فاطمه موسوی گزارش می دهد. روزنامه انگلیسی وستان در گزارشی نوشت داعش همچنان فعال است و برای بهره برداری از هرج و مرج ناشی از زلزله ترکیه و سوریه برای بازگشت دوباره و گسترش موج رعب و وحشت در منطقه تلاش می کند. این روزنامه در گزارشی با اشاره به اینکه داعش با عملیات روبایش، قتل غیر نظامیان و فرار از زندانها اعلام می کند که هنوز هست، همچنین نوشت علی‌رغم اینکه تروریست‌ها در ماه‌های اخیر متحمل شکست‌های سنگینی شدند، اما این گروه تروریستی در ماه‌های گذشته بر حملات خونبار و تروریستی خود افزودند. در این گزارش با اشاره به اینکه کانون استقرار عناصر تروریستی داعش در مناطق کوهستانی بین 2 استان هومس و دیرالزور در مرزهای با عراق است، در ادامه نوشت داعش که همچنان فعال است برای بهره برداری از هرج و مرجی که زلزله اخیر ترکیه و سوریه ایجاد کرده تلاش می کند و دو به دنبال نشر موجی از رعب و وحشت در منطقه است. بر اساس این گزارش داعش در اوج قدرت خود مناطق وسیعی از عراق و سوریه را اشغال کرده بود، اما بر اساس گفته آمریکایی ها سال 2019 میلادی متحمل شکست 100% شد. اما با این حال هسته های تروریستی مرتبط با داعش از آن زمان تا کنون در سراسر خاورمیانه ظاهر شده و این نگرانی وجود دارد که زلزله مهیب ترکیه و سوریه به کمک تلاش های داعش برای بهره برداری از آن فاجعه زیست محیطی بیابد. روزنامه انگلیسی در ادامه نوشت اوضاع در کردستان، منطقه تاریخی که در بخش‌هایی از ترکیه، عراق، ایران و سوریه ادامه دارد، می‌تواند زمینه را برای بازگشت داعش در مقیاس وسیع فراهم کند. در همین زمینه گونه یلدیز، پژوهشگر متخصص امور کردستان، سوریه و ترکیه، با هشدار نسبت به اینکه اوضاع نابسامان درها را برای بازگشت داعش باز می‌گذارد، اظهار داشت اگر خلأ سیاسی در یک کشور وجود داشته باشد، بازگشت ممکن می‌شود. اگر ادارات تحت هدایت کردها و نیروهای نظامی را از معادله خارج کنید، عملیات داعش نه تنها در سوریه، بلکه در سراسر جهان افزایش خواهد یافت. این پژوهشگر متخصص در امور کردستان در این حال میگوید بازگشت داعش در میانه یک درگیری جدید از ترکیه کاملا ممکن است، زیرا آنها از نظر ایدئولوژیک شکست نخوردند. وی نسبت به احتمال افزایش مشکلات امنیتی و فعالیت‌های تروریستی که ممکن است منجر به موج جدید پناهجویان و حرکت آنها به سمت اروپا شود نیز هشدار داد. دکتر هامون خلقت دوست، استاد علوم سیاسی دانشگاه لینکین، نیز در این باره با هشدار نسبت به اینکه زلزله امکان بازگشت داعش را فراهم خواهد کرد می‌افزاید تمرکز ترکیه و متحدانش به طور کامل روی نحوه واکنش به این زلزله ویرانگر و پیامدهای آن است. وی در ادامه می‌گوید هر رویدادی از جمله بلایای طبیعی می‌تواند توجه هر کشوری را به موضع دیگری غیر از تامین امنیت مرزهایش معطوف کند، موضوعی که مورد استقبال شبکه‌های تروریستی نظیر داعش واقع می‌شود. فاطمه موسوی، اخبار شیعه. ساعت قبل گفتگوی داشتم با فؤاد عبادی، کارشناس مسائل امنیتی از تهران، و از ایشان پرسیدم آیا به نظر شما داعش در حال بازگشت دوباره به قدرت است؟ پاسخ ایشان را با هم ببینیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم، ممنون از دعوتتون. در مورد پرسشی که مطرح فرمودید، باید بگم گزارشی که خبرنگار محترمتون به نقل از یک روزنامه انگلیسی خوند حاوی مطالب درست و نادرستی بود. در واقع بنده به طور جداگانه به 2 مورد اشاره میکنم. در مورد اطلاع درست، خب قطعا داعش از هر فرصتی که به وجود میاد، مثل فرصت زلزله دردناک ترکیه و سوریه، تلاش میکنه سوء استفاده حداکثری بکنه و اصطلاحاً از آب گلالود ماهی بگیره. در واقع نگاهی به سابقه رفتاری و عمل کرده سنی‌های داعشی نشون میده که اونا حتی در بسیاری عملیاتی که در جهان رخ داده و اصلا کار داعش نبوده، فوراً اعلام مسئولیت می‌کردن تا بتونن
بهترین بهره برداری تبلیغاتی رو بکنن، چون شیوه تبلیغاتی این گروه تندرو در واقع عملیات های خشن و حداکثر بهره برداری تبلیغاتی با برد اقدامات خشن بوده. اما در مورد بخش نادرسته در واقع این گزارش باید بگم که داعش در واقع در سال 2014 در زمانی و فرصتی استثنایی به وجود اومد. استثنایی به این معنی که منطقه ملتهب بود، دولت ضعیفی در عراق روی کار بود، دولتی که احزاب سیاسی و جریان سیاسی در عراق با هم درگیر بودن و حکومت در واقع حاکم در عراق خیلی ضعیف بود. در سوریه هم دولت سوریه درگیری های مسلحانه و اختلافات و جنگ داخلی با گروه مسلحی مثل القاعده، داعش، جبهه نصره و ارتش آزاد بود. این در واقع وضعیت در منطقه فرصتی دست سازمان اطلاعاتی امنیتی کشورهایی مثل آمریکا، عربستان، امارات، اسرائیل، ترکیه و قطر داد تا از داعش حمایت بیشتری بکنن و با حمایت تسلیحاتی و مالی از داعش این جریان سنی تند رو بتونه در واقع دولتش رو در بخشی از خاک عراق و سوریه اعلام رسمی بکنه برای تأسیسش. اما خیلی زود شیعیان جهان، جریان‌های شیعی، احزاب شیعی و حتی کشورهایی مثل ایران و مرجعیت شیعه به در واقع توطئه به وجود اومده توسط داعش پی بردن و درایت به موقع و حکیمانه مرجعیت شیعه باعث شد که فتوای جهاد کفایی صادر بشه و ظرف مدت زمان کوتاهی میلیون ها شیعه از کشورهای مختلف عراق، ایران، افغانستان، لبنان و غیره دور هم جمع شدن و به مبارزه علیه داعش پرداختن و ظرف مدت یکی دو سال در واقع جریان داعش برچیده شد، جریان حکومت داعش بهتره بگیم برچیده شد. قطعا داعش قابل برگشت نیست به معنی تشکیل حکومت، اما خب به صورت تکه تکه و پاره پاره و جزیره‌ای در مناطق مختلف منطقه وجود داره و وجود خواهد داشت، چون حمایت مالی و تسلیحاتیش قطع نشده و نخواهد شد از سوی حامیانش. اما همونطور که دیروز هم شنیدیم آقای محمد سودانی نخست وزیر عراق در گفتگویی اعلام کرد که قدرت نظامی داعش پایان یافته و این نشون از عزم و جزم دولت عراق برای جلوگیری از تشکیل مجدد دولت داعش در منطقه است.